آقا چرا ماشین توی سربالایی داغ میکنه؟ موتور فنها دارن کار میکنن ولی آمپر آب ماشین هم بالا میاد میره به سمت قرمز. مشکل کجاست؟ توی این ویدیو 3 علت اصلی داغ شدن ماشین توی سربالایی ها رو خدمتتون عرض میکنیم. پس افتخار بدید در ادامه با ما همراه باشید. خیلی مخلصیم. عرض سلام و عرض ادب. خیلی خوش اومدید به کانال برق خودرو حاجیان. هدف ما توی این کانال اینه که هزینه‌های تعمیر نگهداری ماشین شما رو پایین بیاریم. پس اگر اتفاقی ما رو می‌بینید اون دکمه مشترک شدن رو بزنید و اگر ویدیوهامون به نظرتون مفیده با لایک به ما دلگرمی میدید. وقتتون رو نگیرم، بریم روی ماشین. دوستان، زمانی که شما توی یک جاده سربالایی در حال رانندگی هستید، فشار زیادی به موتور و گیربکس خودرو وارد میشه. دور موتور بالاتر میاد و دنده هم سنگین‌تر هست. از طرفی حجم هوای ورودی یا هوای مخالف یا رم ایر که به رادیاتور و موتور ماشینتون میرسه هم کمتر میشه. در نتیجه حرارت داخلی موتور بالاتر میره. اینجاست که نقش یک قطعه به اسم موتورفن پررنگ میشه. ماشین شما یک قطعه خیلی مهم داره به اسم موتورفن. این موتورفن اگر سالم باشه باید در حالت دور تند حدود 2500 دور در دقیقه بچرخه و این پروانه رو به چرخش در بیاره. بعضا به علت زنگ زدگی، به علت کهنه شدن و به علت رسوب گرفتن قطعات داخلی موتورفن این 2500 دور در دقیقه توسط موتورفن اعمال نمیشه. مثلا میشه 2200 دور در دقیقه. اون موقع حجم هوایی که وارد رادیاتور و موتور ماشینتون میشه کمتر میشه. در نتیجه آمپر آب ماشینتون بالا میاد. شما هم تشریف میارید پایین نگاه میکنید میبینید ای بابا موتورفن داره میچرخه ولی آمپر آب ماشین بالا میاد. میچرخه ولی درست نمیچرخه. در اصل ضعیف میچرخه. پس اولین علت داغ شدن ماشین توی جاده‌های سربالایی ضعیف شدن موتورفن هاست. حالا ممکنه شما دوست عزیز بپرسید آقا ما از کجا تشخیص بدیم؟ چطور مطمئن بشیم موتورفن‌های ماشینمون سالمه یا خراب شده؟ دوستان، به دو طریق شما میتونید موتورفن‌ها رو چک کنید. روش اولش استفاده از دورسنج یا همون تاکومتر هست که باید توی دور تندتون حدود 2500 دور در دقیقه چرخش داشته باشه. روش دوم صدای موتورفن هاست. معمولا موتورفن‌های خراب صدای خر میدن. این صدا رو گوش بدید. اگر موتورفن ماشینتون رو خواستید عوض کنید حتما مارکای معتبر تهیه کنید. یکی از مارکای خوبی که حالا توی بازار هست، نمیخوام هم تبلیغ کنم، ولی مارک امکو هست. امکو مارک خوبیه اگر اصلیش گیر بیاد. اتحادم قبلا بود، مارک خوبی بود. الان هم مارکای ایساکو و سایپا یدک مارکای خوب و قابل اعتمادی هستن. دومین علت که باعث میشه آمپر آب ماشینتون توی جاده‌های سربالایی بالا بیاد، ضعیف شدن سیمکشی موتور ماشینتون هست. بعضا ضعیف شدن کابل مثبت از دینام تا باتری و یا کابل‌های منفی و اتصال بدنی موتور ماشینتون، یا نه سیمکشی خود موتورفنتون ضعیف میشه و باعث میشه که 14 ولت برقی که دینام تولید میکنه روی این موتورفن نیاد، مثلا 13 ولت بیاد. در صورت این موتورفن 2500 دور در دقیقه میچرخه و حجم هوای کافی رو برای رادیاتور و موتور ماشینتون تامین میکنه که 14 ولت برقی که توی دینام تولید شده بدون کم و کاست بیاد روی سوکت این. ولی زمانی که به خاطر فرسوده شدن سیمکشی این 14 ولت کم میشه، مثلا میشه 13 ولت، اون موقع دیگه موتورفن 2500 دور در دقیقه نمیزنه، مثلا میشه 2200 دور در دقیقه و حجم هوای کمتری وارد موتور ماشینتون میشه. در نتیجه آمپر آب ماشینتون بالا میاد. در اصل هوایی که موتورفن تولید میکنه انقدر کافی نیست که بتونه رادیاتور و موتور ماشین رو خنک کنه. پس دومین علت شد ضعیف شدن کابل مثبت یا اتصالات منفی و یا سیمکشی موتورفن ماشینتون.
اولین کار و بهترین کاری که باید شما انجام بدید اینه که کابل‌های مثبت و منفی ماشینتون رو تقویت کنید. قبلا برای تقویت کابل‌های منفی توی این ویدیو نکاتی رو خدمتتون عرض کردیم و برای تقویت کابل‌های مثبت توی این ویدیو. لینکشون رو توی توضیحات میذارم، میتونید کلیک کنید، ببینید و خودتون انجامش بدید. دوستان، سومین علت که باعث میشه آمپر آب ماشین شما در حال حرکت بالا بیاد یا توی سربالایی ها ماشینتون داغ کنه، وجود ایراد توی مکانیزم گردش آب ماشینتون هست. قطعاتی مثل رادیاتور، مثل ترموستات، مثل رادیاتور بخاری و واتر پمپ قطعات اصلی مکانیزم گردش آب موتور ماشین شماست. معمولا ایرادهایی که مربوط به مکانیزم گردش آب میشه برمیگرده به خرابی ترموستات یا کثیف بودن رادیاتور. اگر ماشینتون توی سربالایی آمپرش بالا میاد، بهتر ترموستات رو بررسی کنید. بهتر رادیاتور موتور رو به لحاظ سلامت و تمیزی چک بفرمایید. و اگر خیلی وقته که رادیاتور بخاری رو تمیز نکردید یا از آب رادیاتور و ضد یخ استفاده نکردید، بهتر رادیاتور بخاری رو اگر هم خودتون نمیتونید بدید سرویس کنن و براتون شستشو کنن. پس اگر ماشین شما توی سربالایی آمپر میکشه اصطلاحاً یا داغ میکنه، این سه مورد رو چک کن. اول بررسی کن موتور فن ماشینت صدای اضافه داره یا نداره. دوم، بررسی کنید که 14 ولت روی موتور فن و سوکت های اون میرسه یا نه. اگر 14 ولت نمی اومد و کمتر می اومد، باید اتصالات منفی و اتصالات مثبت ماشینتو تقویت کنی. و اگر موتور فن و اتصالات و برق موتور فن ها مشکلی نداشت، برو سراغ تمیزی رادیاتور و سلامت ترموستات. رفقا، بهتون پیشنهاد میکنم این دوتا ویدیو رو ببینید. توی این ویدیوی اول علائمی رو خدمتتون گفتیم که به شما میگفت آقا روغن موتور رو عوض کن قبل از اینکه کار دستت بده. توی این ویدیوی دوم هم خدمتتون گفتیم اگر ماشین زیر پاتون توی جاده خاموش شد، باید کدوم قطعات رو چک کنید. هدف ما توی این کانال اینه که هزینه‌های تعمیر نگهداری ماشین شما رو پایین بیاریم. پس اگر اتفاقی ما رو میبینید، لطفاً اون دکمه اشتراک یا سابسکرایب رو بزنید و اگر ویدیوهامون براتون مفیده با لایک به ما انرژی و انگیزه میدید. انشالله هر جای دنیا هستید شاد و پیروز باشید، تو راه نمونید. دمتون گرم.